فصل 19. در آن زمان که آپولوس در شهر قرنتوس بود، پولس در نواحی داخلی آن استان مسافرت می‌کرد تا به افسوس رسید و در آنجا با تعدادی شاگرد برخورد کرد. از آنان پرسید: آیا وقتی ایمان آوردید روح القدس را یافتید؟ آنها در پاسخ گفتند: خیر، ما حتی خبر هم نداشتیم که روح القدسی وجود دارد. پولس به ایشان گفت: پس چه نوع تعمیدی گرفتید؟ گفتند: تعمید یحیی. پولس فرمود: تعمیدی که یحیی می‌داد نشانه توبه بود و در ضمن به مردم می‌گفت که با آن شخصی که بعد از او می‌آید، یعنی به عیسی ایمان بیاورند. وقتی آنها این را شنیدند، به نام عیسی خداوند تعمید گرفتند و هنگامی که پولس بر سر آنان دست نهاد، روح القدس بر آنان نازل شد و به زبانها صحبت کرده و نبوت می نمودند. این مردان جمعاً در حدود 12 نفر بودند. پولس به کنیسه رفت و مدت 3 ماه در آن شهر با شهامت تمام صحبت می کرد و با استدلال گفتگو می نمود و می کوشید که شنوندگان را در مورد پادشاهی خدا متقاعد سازد. اما عده‌ای از آنان سنگ دل بودند و ایمان نمی آوردند و برعکس از طریق الهی پیش مردم بدگویی می کردن. بنابراین پولس از آنان کنارگیری کرد و شاگردان را به جای دیگری برد و همه روزه در تالار سخنرانی تیرانوس مجلس بحث برپا می کرد. این برنامه به مدت 2 سال ادامه داشت و نتیجه آن این شد که جمعی ساکنان استان آسیا، هم از یهودی و یونانی، پیام خداوند را شنیدند. خدا به دست پولس معجزات بزرگ نشان می‌داد، به طوری که مردم دستمال‌ها و پیشبندهایی را که با بدن پولس تماس یافته بود می‌بردند و بر بدن مریضان می‌گذاشتند و آنان از امراض خود خلاص می‌شدند و ارواح ناپاک از آنان خارج می‌گشتند. اما در این زمان عده‌ای از جنگیران دورگرد یهودی در صدد برآمدند که با ذکر نام عیسی خداوند ارواح ناپاک را اخراج نمایند. آنان چنین می‌گفتند: تو را به عیسی که پولس بشارت می‌دهد قسم می‌دهیم. و 7 نفر از پسران شخصی به نام اسکیوا که یکی از سران کاهنان بود، این روش را به کار می‌بردند. اما روح پلید پاسخ داد: من عیسی را می‌شناسم و درباره پولس اطلاع دارم، اما شما چه کاره اید؟ مردی که روح پلید داشت با چنان قدرتی به آنان حمله کرد که همه مغلوب شدند و برهنه و زخمی از آن خانه فرار کردند. این موضوع به گوش همه ساکنان افسوس، اعم از یهودی و یونانی، رسید و همه را به وحشت انداخت و نام عیسی خداوند در میان ایشان بیشتر مورد احترام قرار گرفت. عده زیادی از کسانی که ایمان آورده بودند پیش آمدند و اعتراف کردند که قبل از آن به جادوگری مشغول بودند و عده کثیری از ساحران کتب جادوگری خود را جمع کردند و پیش مردم سوزانیدند. کتاب‌ها را که قیمت گذاشتن معلوم شد که ارزش آنها برابر 50,000 سکه نقره بود. به این ترتیب کلام خداوند منتشر می شد و قدرت بیشتری می یافت. پس از این وقایع، پولس تصمیم گرفت که از مقدونیه و یونان دیدن نماید و از آنجا به اورشلیم برود. او گفت: بعد از رفتن به آنجا شهر روم را هم باید ببینم. پس 2 نفر از دستیاران خود، یعنی تیموتاوس و ارسطوس، را به مقدونیه فرستاد و خود او مدت بیشتری در استان آسیا اقامت نمود. در این ایام سر و صدای زیادی درباره این طریقه در افسوس بلند شد. در آنجا شخصی بود به نام دیمیتریوس نقره‌ساز که تصاویر نقره‌ای از بتکده آرتیمس یا دیانا می ساخت و به این وسیله برای صنعتگران شغل خوب و مفیدی فراهم ساخته بود. پس او انجمنی مرکب از آنان و همچنین صاحبان حرفه‌های مشابه تشکیل داد و خطاب به ایشان گفت: ای آقایان،
می دانید که سعادت زندگی ما وابسته به این سنت است و به طوری که می بینید و می شنوید این پولس با تبلیغات خود نه فقط در شهر ما افسوس بلکه تقریبا در سرتاسر استان آسیا عده فراوانی را به طرف خود کشیده و منحرف ساخته است و می گوید که چیزهای ساخته شده به دست انسان به هیچ وجه خدایان نیستند. پس خطر تنها در این نیست که شغل ما از اعتبار بیفتد، بلکه این خطر هم هست که معبد الهی بزرگ ما آرتیمس بی ارزش گردد و طولی نخواهد کشید که عظمت خود الهی که مورد پرستش تمام مردم استان آسیا و سراسر جهان است از بین برود. وقتی آنها این را شنیدند غضبناک گشتند و فریاد می‌زدند: بزرگ است آرتیمس افسوسیان. شهر به هم ریخت و مردم قایوس و آرسترخوس را که از اهالی مقدونیه و از همراهان پولس بودند دستگیر کردند و کشان کشان به تماشاخانه شهر بردند. پولس می‌خواست که با جمعیت روبرو شود اما ایمانداران نگذاشتند. حتی عده‌ای از بزرگان استان آسیا که با پولس رفاقت داشتند پیش او فرستاده و اصرار کردند که در تماشاخانه شهر جان خود را به خطر نیندازد. در این میان دسته یک چیز می گفتند و دسته چیز دیگر. زیرا آن جماعت بسیار آشفته بود و اغلب آنان اصلا مقصود جمع شدن خود را نمی دانستند. اما عده‌ای گمان بردند اسکندر مسئول است چون یهودیان او را به جلوی جمعیت فرستاده بودند. پس او با اشاره دست از مردم خواست که ساکت باشند و سعی او این بود که در پیش آن جماعت دفاع نماید. اما وقتی مردم فهمیدند که اسکندر یهودی است همه با یک صدا به مدت 2 ساعت پشت سر هم فریاد می کردند: بزرگ است آرتیمس افسوسیان. سرانجام شهردار مردم را ساکت کرد و گفت: ای مردان افسوس، همه بدون استثنا می‌دانند که شهر ما افسوس حافظ معبد آرتیمس بزرگ و حافظ سنگ مقدسی است که از آسمان به زمین آمده است. و از آنجا که این حقایق غیر قابل انکار است، صلاحتان بر این است که آرام باشید و ندانسته کاری نکنید. این مردانی که شما به عنوان متهم به اینجا آورده اید، نه به معبد ما دست برد زدند و نه نسبت به الهی ما سخن کفرآمیز گفتند. پس اگر دیمیتریوس و همکارانش ادعایی علیه کسی دارند، در دادگاه ها باز است و فرمانداران رومی حاضرند. آنها می توانند در آنجا علیه یکدیگر شکایت نمایند. اگر مسائل دیگری در پیش است، باید در یک جلسه رسمی حل و فصل شود. زیرا این خطر در پیش است که به خاطر کار امروز متهم به اخلالگری شویم. در حالی که هیچ دلیلی بر آن وجود ندارد و هیچ جوابی هم برای توجیه این بلوا نداریم. این را گفت و حاضران مجلس را مرخص کرد.